امروز جمعه است 11 ینور روز جمعه سعید و این روز رو برای شما از اون مبارکباد میگم و امیدوارم که در این روز خوب شما یک روزی با فراغت داشته باشید و در هر کاری که هستید برایتان برای کار میخواهیم و چون در پیش روز استراحت است و قبل از اون که شما به استراحت بروید باز یک روزی دیگر در پیش داریم و مطمئنم که چون دفعه های قبلی شما در صحبتی این صبحگاهی و همین گونه در برنامه خبری ما رو همراهی خواهید کرد چون در صحبتی امروزه من خبرهای زیاد دارم چون همیشه که میخواهم شما رو از اون در جریان بگذارم. من شعله گلخواجه هستم که چون معمول در ساعت 7 صبح با وقت پراگ و ساعت 11 با وقت دوشنبه و ساعت 9 با وقت مسکو یعنی که روسیه شما رو همراهی میکنم و قبل از اون که به خبرهای در دست داشتم رو بیاریم سراول نگاه میاندازیم به وضع باد و هوا در سه کشور. امروز در پراگ ما بریدن برف را منتظریم. انتظار می رود که دوام روز سردی هوا در اینجا یعنی در پایتخت جمهوری چک 1 درجه زیر صفر برود. در مسکو پایتخت روسیه نیز مثل روزهای قبل او هواشناسان بریدن برف را پیشگویی میکنند. اونجا هم هوا خنک است و پیش بینی می شود که خنکی 11 درجه زیر صفر را تشکیل کند. در دوشنبه پایتخت تاجیکستان هم امروز هوای نااستوار می شود. احتمال بریدن برف و باران وجود دارد. حرارت هوا 4 درجه گرم خواهد شد و شروع میکنیم از خبرهای تاجیکستان. در نیمه اول روز 10 ینور یک ماشین گازکشان از بلندی زیاده از 100 متر به دریا افتاده است. این صدمه در کیلومتر 123 روی اتومبیلگردی دوشنبه چناق به عمل آمد. ماشین مذکور که به شرکت امام ایمپورت اکسپورت تعلق داشته است گفته می شود به هنگام حرکت در این شهر راننده این ماشین محیدین شریپوف را که ساکن نویه مومن آباد بوده است خوب می برد و این باعث شده است که ماشین گازکشان از بلندی سرازیر شود. متاسفانه راننده در جای حادثه به هلاکت رسیده است. نهادهای داخلدار به تحقیق صدمه شروع نمودند. در همین حال شرکت ایرس به وضع رو ربط داشتن صدمه را رد میکند و باید بگم که بار اول نیست که در این شهر ماشین های حامل مواد سوخت بنابر سر چنبر خوب بردن رانندگانش به صدمه دچار میشوند و باعث هلاکت خود آن رانندگان میشوند. برای مثال تابستان سال گذشته 2 چنین حادثه فاجعه بار ثبت شده بود. گروه ساکنان شهر پنجکنت علیه کارخانه طلای زرافشان که آنها را از استفاده پرتوهای سنگورگ محروم کرده است به مقامات ولایت سوخت شکایت بردند. این گروه که میگوید از 300 نفر به شمول بورکش ها و راننده های بارت از سالها پرتوهای سنگورگ کارخانه طلا را برای کارهای ساختمانی به مردم میفروختند و آله های خود را تامین میکردند. فرض مثال ماشین بورکشان آبلبردی میرزا علیف 15 سال با 3 آله را میخراند. او و 2 مردکارش هر روز از پرتوگاه کارخانه طلای زرافشان برای ساختمان شهروندان سنگ میکشاند. میرزا علیف از این رو هر ماه بیش از 800 سومانی به دست می آورد و حالا از این درآمدش طوری که خودی او میگوید محروم است. همصحبت ما گفت برای حل مشکلش به چند اداره مراجعت کردند و اخیراً به قبول رجبای احمدزاده رئیس ولایت سوخت رفتند. رئیس ولایت سوخت دستور داده است مشکل یک گروه ساکنان پنجکنت که کارخانه طلای زرافشان آنها را از کشاندن سنگ محروم کرد فوری به فایده سنگ کشانها حل شود. به قول آبلوبردی میرزا ولیف از ولایت یک کمیسی آمده جای کارشان را دید و ضررآور نبودن آن را تاکید کرد. فعلا این گروه ساکنان شهر پنجکنت بی‌صبرانه هفته آینده را انتظارند تا دوباره به جای کارشان برگردند. کارخانه طلای زرافشان کارخانه مشترک تاجیکستان و چین بوده. 75% سهمیه هایش به یک شرکت خصوصی چین و 25% به حکومت تاجیکستان تعلق دارد. مقامات در حال تلاش میکند که بحث ساکنان و کارخانه طلای زرافشان را به نفع اولی حل کند که مسئولین کارخانه هم برای تصمیم خود دلیل ها پیشنهاد میکنند. از جمله محمود جان موسوی معاون مدیر کل کارخانه زرافشان میگوید ماشین ساکنان به کار مؤسسه خلل میرساند. این مسئول گفت که دلیل دیگری مسدود شدن راه ساکنان به پرتوگاه کارخانه به تامین بخطری خود آدمان ربط دارد. بحث یک گروه ساکنان شهر پنجکنت
همچنین با کارخانه زرافشان در شب و روز صورت میگیرد که در تاجیکستان صدها نفر به شغل دائمی هستند. بنابر معلومات رسمی تعداد بیکاران در تاجیکستان کمی بیشتر از 50,000 است، ولی معلومات غیر رسمی این رقم را به مراتب زیاد نشان میدهد. اما کارخانه مشترک زرافشان واقع در شهر پنجکند بزرگترین کارخانه تولید طلای تاجیکستان محسوب می‌یابد. اکنون نگاه می‌اندازیم به شرق تاجیکستان. یادگار فایزов رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان به رئیس شهر خوروغ دستور داده است که به شکایت باشندگان شهر رسیدگی کند. سخنگوی رئیس ولایت غالب نیتبکov میگوید این دستور در پی آن صدر داد که ساکنان این شهر در شبکه‌های اجتماعی سر وقت تازه نشدن راه‌ها را به باد تنقید کشیدند. یادگار فایزов در جنبش سالانه فعالیت اداره و مؤسسه‌های شهر خوروغ به رئیس شهر شمیر کشور و ساختارهای داخلدار سپارش داد که نسبت شکایت‌های شهروندان موافق امکانیت چاره‌جویی نمایند و عرض آنها را نادیده نگیرند. مهری قربان و مادر محمد دولتعلی زاده روز پنجشنبه 10 ینور در صحبت با رادیو آزادی گفت که پسرش در دانشکده اسلامی تاجیکستان به نام امام اعظم میخواند و سال 2014 برای ادامه تحصیل به مصر رفته بود. او میگوید همان سال پسرش در مصر بیدرک شد و بعداً خبرش از میدانهای جنگ در عراق آمده است. قربان و نقل کرد که با محمد دولتعلی زاده 2 ماه پیش تلفنی صحبت داشت و از پسرش خواسته است که با خواهش خود به تاجیکستان برگردد و عفو شود. خودش گفت که سخت پشیمان شده است و به وطن برگشته نیست. نقل کرد که او را فریب داده به آنجا بردند و اگر به کشور برگردد نام همان آدم را میگوید. ما به شعبه کارهای داخلی نویه مراجعه کردیم ولی او دیگر تماس نگرفت، افزود مادر این جنگجوی تاجیک. طبری دیروز ما خبر دادیم نیروهای کرد در سوریه روز 9 ینور از بازداشت ابو مصعب تاجیکی شهروند تاجیکستان و عضو گروه تندروی دولت اسلامی خبر دادند. همراه با او 7 جنگجوی دیگر داعش دستگیر شدند. مقامات تاجیکستان گفتند که ابو مصعب تاجیکی همان محمد دولتعلی زاده ساکن دهه تاجیک‌آباد شهر سربند ولایت ختلان است. بنا به اطلاع رسمی او 24 سال داشته از ماه اپریل سال 2015 با اتهام زر خرید تحت جستجوست. مقامات تاجیکستان میگویند بنا به حساب آنها تا ماه سپتامبر سال گذشته تقریبا 1900 شهروند کشور به عراق و سوریه رفته به صف گروه تندروی دولت اسلامی پیوستند. تاکنون 10 نفر آنها در جریان درگیری ها کشته شدند. گروه تندروی دولت اسلامی در سال 2014 در سوریه و عراق ادعای خلافت کرد و زمان نظارتی از 3 کیسه قلمروی عراق و بخشای کلانی از سوریه را در اختیار داشت. سال گذشته نیروهای عراقی در عملیات‌های پی در پی آنها را از منطقه‌های زیر نظارت بیرون کردند و در سوریه نیز نفوذ آنها به شکل قابل ملاحظه کاهش یافت. اکنون نگاه می‌اندازیم به خبرهای جهانی که کم نیستند. در صبح امروز کاتب دولتی آمریکا مایک پامپئو میگه صرف نظر از آن که آمریکا از سوریه خارج خواهد شد، واشنگتن تا بیرون نمودن آخرین کفش ایرانی از خاک سوریه تلاش خواهد کرد. روز 10 ینور در پایتخت مصر پامپئو درباره هدفهای آمریکا در خاورمیانه حرف زده دعوت کرد که برای تامین آرامی منطقه اختلافات کنار گذاشته شوند. مصر اولین کشور در سفر خاورمیانه کاتب دولتی آمریکا است که 9 کشور عربی را در بر خواهد گرفت. در ادامه سخنرانیش در دانشگاه آمریکایی قاهره پامپئو تاکید کرد که آمریکا به محو گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی صادق است. رهبر بلاروس الکساندر لوکاشنکو هشدار می‌دهد که اگر روسیه برای بلاروس نفت و گاز را با نرخ‌های مناسب نفروشد، مسکو می‌تواند متفقش را از دست بدهد. خبرگزاری‌های بلاروس از نقل لوکاشنکو آوردند که اگر مسکو از راهش نگردد یگانه اتفاقچی‌اش در سمت غرب را از دست خواهد داد. سال‌های زیاد بلاروس از روسیه نفت و گاز طبیعی ارزان خریداری نموده، سپس آن را با قیمت گرانتری به بازارهای جهانی می‌برآورد. حالا روسیه تصمیم گرفته است که مینسک را از چنین امتیاز محروم نماید. به قول مقامات بلاروس اگر مسکو برنامه مذکور را اجرا کند، مینسک در 6 سال آینده تا 11 میلیارد دلار زیان خواهد دید. خوب بینندگان عزیز، هر آن نفری که همین حالا با ما پیوستید، بار دیگر برای شما سلام میگیم. شعله گل خوجا هستم که
از قرارگاه مرکزی رادیو زودی از شهر پراگ در این اپیزود با شما صحبت دارم با خبرهای تازه و در پایان این صحبت من حتما چون روزهای پیش به قرب اسعار خارجی در بازار اسعار تاجیکستان داخل خواهم کرد، چون یکی از موضوعی است که شما هر صبح به ما در این باره سوال میدید. از این خاطر تا آخر صحبت ما رو همراهی کنید. من باشم خبرهای جهانی را ادامه میدم. اداره ناظر رسانه‌های روسیه شبکه اطلاعاتی بریتانیا BBC رو مورد تفتیش قرار داده است. BBC با ترغیب اکستریمیسم اسلامی متهم می شود. روز 10 ژانویه روسکومنادزور اظهارات پخش نموده تاکید کرد که BBC از رهبر گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی یا خود داعش اقتباس آورده است. در اظهارات گفته می شود که روسکومنادزور می خواهد مطابقت مقاله های BBC با قانون های روسیه را تفتیش کند. یک روز پیش از نشر اظهارات روسکومنادزور، اداره ناظر رسانه‌های بریتانیا افکام ابراز داشت که بعضی گزارش‌های تلویزیونی راشا تودی یا خود روسیه امروزه که در بریتانیا پخش می شود با قانون بی‌طرفی مطبوعات مطابق نیست. از سال 2012 به این طرف اداره ناظر مطبوعات بریتانیا بارها تلویزیون RT روسیه را با عمل خلاف بی‌طرفی مطبوعات و نشر مطالب دارای معلومات نادرست و غفلت انداز متهم کرده است. سفر اسحاقوف نخست وزیر پیشین و یکی از طرفداران پرزیدنت سابق قرقیزستان المازبek اتنبایف به طور نهایی بر اساس ماده فساد که از 15 تا 20 سال زندان را پیش بینی میکند متهم دانسته شد. با مقصد به دست آوردن فایده به شرکت TBI پیشنهاد کرده است که پودرچی کلی طرح شود که 386 میلیون دلار ارزش داشته است. کمیته دولتی امنیت قرقیزستان تفتیش پرونده جنایی در مورد وجود فساد در بازسازی مرکزی برق و گرمایی بیشکک را به انجام رساند. تفتیشات مسئولیت را به دوش نخست وزیر پیشین سفر اسحاقوف گذاشت که یکی از طرفداران نزدیک پرزیدنت پیشین المازبek اتنبایف بود. اسحاقوف تا تعیین شدن به مقام نخست وزیری کرسی رئیس دستگاه پرزیدنت قرقیزستان را در اختیار داشت. طبق اطلاع مقامات ویژه قرقیزستان، یک قطار منصبداران و شخصان دیگر با سرداری نخست وزیر پیشین سفر اسحاقوف آگاهانه با استفاده از صلاحیت‌های خود با شرکت TBI شرطنامه بی‌فایده یعنی 200 میلیون بستند. ضرری رسیده از این کار کمیته دولتی امنیت قرقیزستان بیش از 110 میلیون دلار حساب کرده است. باید گفت که وکیل مدافع سفر اسحاقوف نوربک توکتاکونوف در صحبت با رادیو زودی میگوید مواد پرونده بر اساس تخمین‌ها تهیه شدند و تفتیشات نتوانست که گناه زیر حمایه‌اش را ثابت کند. بازداشت منصبداران بلندپایه در پس منظر این بریزه‌ها میان پرزیدنت پیشین و کنونی این کشور المازبek اتنبایف و سورونبای جینبکوف صورت میگیرند. بیشتر بازداشت شده ها نزدیک و کادرهای رئیس جمهوری پیشین دانسته می شوند. اتنبایف در یک مراجعه خود این پرونده جنایی را دارای انگیزه های سیاسی و به اساس نامیده بود. خبرگزاری سپوتنیک می نویسد که ریاست وزارت کارهای داخلی روسیه در ولایت اومسک اتوبوسی با اصطلاح رزینی را آشکار نمودند. راننده برای عبور سرحد 19 مهاجر را در یک میکرواتوبوس جای داده آنها را بر روی فرش خود روش نشانده است. در حالی که میکرواتوبوس مذکور همگی 6 کرسی داشته برای انتقال همین قدر مسافر پیش بینی شده است. مهاجران کوشش کردند که سرحد روسیه را با واسطه قزاقستان غیر قانونی و در همین شکل عبور کنند. کارمندان پلیس در هفته تفتیشات معاین کردند که 5 مسافر بدون سند ضروری در روسیه بود و باش می‌کردند. راننده را برای ویران نمودن ترتیبات انتقال مسافران جریمه نمودند. ضمناً اگر از این پیش عباره خانه رزینی معروف بود، اکنون طور معلوم می شود اتوبوس رزینی هم بوده است. البته می فهمیم که مهاجران از نوچوری راضی می شوند که در چنین شرایط سرحد را عبور کنند، اما طور می گویند با جان خود جبر کردن نشاید. به همین زودی ها در مرز تاجیکستان با ازبکستان یک گذرگاهی نو با نام بوبوتاک باز خواهد شد. این گذرگاه حصار تاجیکستان را با اوزان ازبکستان می پیوندد. موافقت برای باز کردن این گذرگاه بین دو کشور هنوز سال گذشته ضمن سفر امالی رحمان پرزیدنت تاجیکستان به تاشکند و در پی ملاقات او با شوکت میرزیویف رئیس جمهوری ازبکستان حاصل شده است. گذرگاه بوبوتاک مقام بین المللی را دارد و از آن شهروندان و نقلیات دو کشور تاجیکستان و ازبکستان اجازه عبور و مرور خواهند داشت.
قرار است گذرگاه مذکور روزانه فعالیت کند. گفته می شود مقامات مرزبانی تاجیکستان و ازبکستان به بررسی مسئله افتتاح نمودن گذرگاه های نو میان دو کشور ادامه میدهند. بنا به پیش بینی ها سال جاری امکان باز نمودن چندین گذرگاه های دیگر نیز وجود دارد. لازم به یادآوری است که بنابر سازشنامه بین حکومتی که سال 2002 به امضا رسیده بود در مرز با تاجیکستان و ازبکستان 16 گذرگاه فعالیت میکرد که 9 تای آن مقام بین المللی را داشت. اما بعد سرد شدن مناسبات بین دو کشور در میانه های سال 2000 تا سال گذشته همگی دو گذرگاه ترسونزاده سریاسیا و بوستان بیکاباد عمل میکرد. در ماه مارس سال 2018 قبل از سفر دولتی شوکت میرزیویف و دوشنبه همه 16 گذرگاه دوباره فعال کرده شدند. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در پی برگزاری عملیات‌های ویژه در مرکزهای کامپیوتری بوکمیکری و بازار و کوچه‌های شهر و نواحی کشور 54 نورس را به شعبه‌های محلی این نهاد دسترس کردند. به قول این نهاد در اکثر حالت‌ها شبانه نورسان و نابالغان دور از خانه و عائله در مرکزهای بازی‌های کامپیوتری و بوکمیکری و دیگر نقطه‌های دلخوشی به کارهای ضررآور مشغول بودند. در بسیار حالت‌ها والدان این گونه نورسان حتی نمی‌دانستند که فرزندانشان در خانه نیستند. کارمندان ملیسا 30 نفر را برای عبورگردی، 17 نفر را از مرکزهای بوکمیکری، 7 نفر و چند نابالغ دیگر را برای برکشانی در بازارها، اسپندودکنی و دیگر حقوق ویرانکنی ها معین نمودند. برای ویران نمودن طلبات قانونگذاری نسبت 29 نفر والدان نابالغان بازداشت شده پرونده های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شد. در این برابر 4 نورسی عبورگرد در قبولگاه تحویلگاه نابالغان وزارت کارهای داخلی جایگیر کرده شده است. و یک خبر ورزشی هم داریم. دسته منتخب فوتبال اردن که در دور دوم سبقت گروهی جام آسیا 2019 در امارات متحده عرب تیم ملی سوریه را با حساب 2-0 شکست داد، از بین 24 دسته شرکت کننده مرحله نهایی مسابقات اولین شده به دور 8 نهایی یا پلی آف راه یافت. دو گل موسی التمری و طریق خطاب در نیمه اول دیدار به اردنی ها پیروزی یافت. به این ترتیب منتخب اردن که در 2 بازی 6 امتیاز گرفته است، صرف نظر از نتیجه های بازی های باقی مانده در گروه ب به 8 فینال برآمد. روز 10 ژانویه در امارات متحده عرب دور دوم سبقت گروهی جام آسیا 2019 شروع گردیده. 3 بازی برگزار شد. بجز بازی اردن و سوریه 2 بازی دور اول مسابقات در گروه A صورت گرفت. منتخب تایلند بر تیم بحرین با حساب 1-0 غالب آمد. دسته میزبان مسابقات قهرمانی آسیا امارات متحده عرب تیم هندوستان را با حساب 2-0 شکست داد. همین طریق در 6 روز جام آسیا 2019 در امارات 15 بازی دایر گردید که 13 تاش با پیروزی یکی از دسته های منتخب خاتمه یافت و 2 بازی مساوی شد. در همین حال در گروه A امارات با 4 امتیاز، در گروه B اردن با 6 امتیاز، در گروه C چین و کره جنوبی، در گروه D ایران و عراق، در گروه E عربستان سعودی و قطر، در گروه F ژاپن و ازبکستان با 3 امتیازی پیش صف می باشند. در واقع بر اساس دستور مسابقات دسته هایی که در گروه ها جای های 1 و 2 را می گیرند، اینچنین 4 تیم نشاندادهایش بهتری جای های 3 به دور 8 نهایی راه پیدا میکنم. و طوری وعده دادم اکنون نگاه می‌اندازیم به بازار قرب اسعار خارجی در تاجیکستان. طبق قرب اسعار خارجی برای امروز که از سوی بانک ملی تعیین شده است، $1 9 سومانی و 43 درهم، 1 یورو 10 سومانی و 80 درهم و 1000 روبل روسی 140 سومانی و 60 درهم خریده و فروخته می شود. و بینندگان عزیز باید بگم که در دوام روز همچنین یک خبری که همین حالا به دست ما رسید درباره بهتر شدن وضع شهرت الفتوف، مردی که در شهر ماگنیتوگورسک 31 دکبر به هنگام فرو ریختن بنای استقامتی جراحت برداشته شد. همین خبر به دست ما رسید که وضعش تا یک اندازه بهتر شده و به اوج آمده است و اولین سوالی که او کرده است چی بوده است ما در جریان روز برای شما در این باره صحبت خواهیم کرد. از این خاطر ما رو پیگیری کنید. خبرهای زیادی دیگر نیز داریم که فکر میکنم برای شما نیز دانستنش مهم و جالب است. فراموش نکنید که بعد از 3 ساعت دیگر سرخط خبرهای روز تقدیم شما می شود و بعد از این برنامه خبری که 15 دقیقه ادامه میکند و شروع اون ساعت 1 به وقت پراگ است، ساعت 4